تصور کنید وارد دنیایی میشید که توی اون پول بی‌پایانه، اما نه برای شما، بلکه برای کسانی که میدونن چگونه سیستم ها رو دور بزنن. اینجا دنیای بزرگترین اختلاسگران جهانه، جایی که میلیاردها دلار به یک چشم به هم زدن ناپدید میشه. اختلاس یکی از قدیمی ترین و پیچیده ترین جنایات اقتصادیه. نقشه هایی که با دقت طراحی میشن و قربانیانشون دولت‌ها، شرکت‌ها و گاهی کل کشورهان. اما چه کسی این نقشه ها رو طراحی میکنه و چگونه موفق به فرار میشن؟ تو این ویدیو به سراغ داستان‌های واقعی کسانی میریم که تونستند با ترفندهای پیچیده خودشون رو به اوج برسونن. حالا سوال پیش میاد که چگونه این افراد به سیستم‌های مالی و قضایی نفوذ کردند و چه نقاط ضعفی در سیستم‌ها وجود داشت که تونستند از اون بهره برداری کنند و چرا بسیاری از اونها تا سالها بدون هیچ مجازاتی به کار خود ادامه دادند. پیامدهای این اختلاس‌ها فراتر از چند عدد در حساب بانکیه. فروپاشی شرکت‌ها، کاهش ارزش ارزها، بحران‌های اقتصادی و بیکاری میلیون‌ها نفر و جهانی که هرگز مثل قبل نخواهد شد. این داستان اختلاس‌ها نه فقط داستان پول‌های گم شده است، بلکه هشداری برای ماست. چگونه میتونیم از وقوع این فجایع در آینده جلوگیری کنیم و آیا میتونیم به سیستم هایی که بر اونها تکیه کردیم اعتماد کنیم؟ خب قبل از اینکه بریم معرفی کنیم کلاهبرداران و اختلاسگران بزرگ جهان رو، باید بدونیم که معنی اختلاس چیه. اختلاس یعنی پول هنگفتی که از طریق کلاهبرداری به دست میاد و سالها یا دهه‌ها طول میکشه. با شنیدن مبالغی که برخی از بزرگترین اختلاسگران جهان به سرقت بردند، به سختی میتونیم باور کنیم که این اقدامات خلافکارانه خیلی زودتر کشف نشدند. این کلاهبرداری ها اغلب شرکت ها و سازمان های با اندازه های مختلف و مبالغ متفاوت رو شامل میشه. اما هر مورد از این نظر آموزنده است که میتونیم سطح جرم قابل انجام توسط یک انسان رو مشاهده کنیم. خب حالا موقع اون رسیده که نفر اول اختلاسگران بزرگ جهان رو معرفی کنیم. آقای جف اسکیلینگ با 11 میلیارد دلار اختلاس. رسوایی شرکت انرون برای اولین بار در اکتبر 2011 به تیتر خبرهای آمریکا رسید. مشخص شد که هفتمین شرکت بزرگ جهان در فساد جدی شرکت‌ها و کلاهبرداری حسابداری دست داشته. رسوایی اختلاس پیرامون انرون پیامدهای سیاسی عمده‌ای داشت، چون رهبران این شرکت با کاخ سفید مرتبط بودند. مقررات زدایی از این شرکت به اونها این اجازه رو داد که تا حد زیادی بدون نظارت دولت کار کنند. در گزارش‌های اومده که اطلاعات نادرست، بحران‌های جعلی انرژی و اختلاس صندوق‌های بازنشستگی توسط مدیران شرکت وجود داره. انرون ورشکست شد و به تبع اون سهامداران شرکت 74 میلیارد دلار ضرر کردند. جف اسکیلینگ مدیر عامل انرون هم به گذراندن 24 سال حبس در زندان فدرال محکوم شد. و اما دومین اختلاسگر بزرگ جهان، آقای آلن استنفورد با 8 میلیارد دلار اختلاس. اگه نام برنی مدوف از بزرگترین اختلاسگران جهان وجود نداشت،
به احتمال زیاد آلن استنفورد به عنوان بدنام‌ترین کلاهبرداران طرح پانزی شناخته می‌شد. آلن استنفورد رئیس یک بانک بین‌المللی در آنیگوا بود که طرح اختلاس 20 ساله خودش رو آغاز کرد. اون گواهی سپرده جعلی می‌فروخت، بسیاری از درآمدها رو به جیب می‌زد و اونها رو در معاملات خطرناک املاک، مشاغل شخصی و مسابقات کریکت سرمایه‌گذاری می‌کرد. آقای استنفورد در 13 مورد از 14 مورد اتهامات خودش توسط دادستان‌های فدرال آمریکا محکوم شد. و اما اختلاسگر بعدی آقای برنی مدوف با میلیاردها دلار اختلاس. برنی مدوف سرمایه‌دار بسیار مورد احترام وال استریت بود که مسئول بزرگترین طرح پانزی در تاریخ جهانه. ایشون در طول 17 سال از سرمایه‌گذاران بزرگ و کوچیک خودش ده‌ها میلیارد دلار اختلاس کرد. مدوف ادعا می‌کرد که با تبدیل اعتصابی تقسیم شده بازدهی ثابت بالایی رو در همه بازارها به وجود آورده، اما در واقع تمام وجوه مشتریان رو در یک حساب بانکی قرار داده بود و از سود اون برای پرداخت به مشتریان دیگه استفاده می‌کرد. زمانی که بازارهای مالی در سال 2008 به سمت سقوط حرکت کرد، مدوف نتونست طرح پانزی خودش رو ادامه بده. مدوف در سال 2009 به 11 جنایت فدرال از جمله کلاهبرداری از راه دور، اختلاس، کلاهبرداری پستی، شهادت دروغ و پولشویی اعتراف کرد. اون به 150 سال حبس بدون هیچ شانسی برای آزادی مشروط هم محکوم شد. نفر بعدی آقای سم بنکمن فراید با 11 میلیارد دلار اختلاس. سم بنیانگذار پلتفرم معاملات ارزهای دیجیتال ورشکسته FTX در ماه مارس 2024 و پس از اینکه هیئت منصفه در منهتن نیویورک اون رو در 7 فقره کلاهبرداری و اختلاس مجرم شناخت، به 25 سال زندان محکوم شد. دادستان‌های دولت ایالات متحده مورد سم بنکمن فراید رو جزو بزرگترین اختلاسگران جهان در تاریخ نامیدند. چند نفر از همکاران سابق ایشون نظیر شریک تجاری اون گری وانگ به جرم خود اعتراف و با بازرسان همکاری کرد. نفر بعد آقای ایوان بوسکی. ایوان بوسکی با میلیون‌ها دلار اختلاس، سرمایه گذار بدنام، در 20 ماه می 2024 در سن 87 سالگی و دور از انظار عمومی در کالیفرنیا درگذشت. دهه 1980 مملو از کلاهبرداری و اختلاس‌های مالی بود و بوسکی یکی از اولین تاجران وال استریت بود که به اتهام تجارت داخلی و اختلاس به زندان رفت. بوسکی هنر خود رو در اون دهه در بازار سودآور تجارت آربیتراژ تقویت کرد. و اما اختلاسگر بعدی آقای سانی آباجا، افسر ارتش نیجریه و دیکتاتور این کشور بود که از سال 1993 تا زمان مرگش در سال 1998 به عنوان رئیس جمهور نیجریه و البته بزرگترین اختلاسگر جهان خدمت کرد. حکومت 5 ساله اون مملو از اتهامات فساد مالی بود. وزارت دادگستری ایالات متحده در سال 2014 فاش کرد که بیش از 458 میلیون دلار از وجوه اختلاس شده آباجا و همدستانش در سراسر جهان مسدود شده. نیجریه سالها برای بازگردوندن پولهای دزدیده شده مبارزه میکنه، اما
شرکت‌های مرتبط با خانواده آباجا برای جلوگیری از بازگردوندن پولها در دادگاه وقت تلف می‌کنند. نفر بعد آقای آلبرتو فوجیموری با 600 میلیون دلار اختلاس. آلبرتو فوجیموری رئیس جمهور سابق پرو با استفاده از 75% بودجه سرویس اطلاعات ملی برای رشوه دادن به سیاستمداران، قضات و رسانه‌ها این کار رو انجام داد. فوجیموری در دوران ریاست جمهوری خودش جوخه‌های مرگ رو برای کشتن چریک‌ها به کار برد و همزمان 600 میلیون دلار از بودجه عمومی اختلاس کرد. در عین حال تصویری پاک و موجه از خودش به مردم ارائه میداد. فوجیموری در سال 2000 به ژاپن فرار کرد، اما به اولین رئیس منتخب دولتی تبدیل شد که به کشور خودش برگردونده شد و به دلیل نقض حقوق بشر محاکمه و به 30 سال زندان محکوم شد. و آخرین اختلاسگر بزرگ جهان در این ویدئو آقای محمود رضا خاوری با 3000 میلیارد تومان. آقای محمود رضا خاوری و همدستش مه‌آفرید خسروی در اواخر سال 1390 و در یک طرح اختلاس قابل توجه 3000 میلیارد تومان اختلاس کردند. امری که اونها رو به عنوان یکی از معروفترین اختلاسگران در کتاب رکوردها به ثبت رسوند. اختلاس اونها 7 بانک ایرانی رو در بر گرفت که بانک ملی و صادرات از برجسته ترین اونها بودند. در حالی که مه‌آفرید خسروی به دلیل اعمالش با مجازات اعدام روبرو شد، اما خاوری موفق به فرار به کانادا شد. نظر شما چیه؟ چه کسی بزرگترین اختلاسگر تاریخه و چگونه میتونیم از تکرار این وقایع جلوگیری کنیم؟ لطفاً نظراتتون رو با ما به اشتراک بگذارید و یادتون بمونه که برای دیدن ویدئوهای بیشتر کانال ما رو دنبال کنین و به دوستان و عزیزان خودتون هم معرفی بکنین. پس تا ویدئوی دیگه، بدرود.